به نام خدا، درس یکم، معرفی و نامگذاری ترکیبات هتروسیکل. آشنایی با ترکیبات هتروسیکل، ترکیبات حلقوی یا سایکلیک کامپاند به دو دسته ترکیبات جور حلقه یا هموسایکلیک و ترکیبات ناجور حلقه یا هتروسایکلیک تقسیم بندی میشن. ترکیبات جور حلقه ترکیباتی هستند که تمام اتم‌های سازنده اونها از کربن به وجود اومده. این حلقه ها میتونن مثل سیکلو هگزانول کاملا اشباع باشن یا مانند بنزن آروماتیک و غیر اشباع یا اینکه جزئی غیر اشباع باشن مثل سیکلو پنتادایم. همچنین این حلقه ها از انواع مختلف آروماتیک و غیر آروماتیک به وجود اومدن. ترکیبات ناجور حلقه ترکیباتی هستن که در ساختار حلقه اونها حداقل یکی از اتم های اکسیژن، نیتروژن یا گوگرد وجود داره. در اصطلاح به این اتم ها ناجور اتم میگن و به این ترکیبات ناجور حلقه یا هتروسیکلیک. این ترکیبات هم میتونن مثل یک 4-دیوکسان کاملا اشباع باشن یا آروماتیک باشن مثل پیرول یا در اتصال با یک حلقه بنزن قرار گرفته باشن مثل بنزو تایوفن. در بابت اهمیت آشنایی با ترکیبات هتروسیکل میتونیم به کاربردهای متعدد اونها اشاره کنیم. مثلا از اونها به عنوان حلال‌های شیمیایی متداول استفاده میشه. نمونه ای از این حلال‌ها با ساختار و نام در اینجا آورده شدن و همچنین ترکیبات طبیعی پرکاربردی که به شکل روزمره ما باشون در ارتباط هستیم. چند نمونهش رو من اینجا آوردم، ساختارش و نامش رو ملاحظه میکنیم. به طور مثال ساکاروز در نشکر قند وجود داره با این ساختار و نیکوتین که در تنباکو هست این ساختار هتروسیکلی رو داره. نقش مهم ترکیبات هتروسیکل در بیومولکول‌های حیاتی و سازنده DNA دیده میشه. به عنوان بازهای نیتروژن دار اینا شناخته میشن. پورین، آدنین و گوانین چند نمونه از اینا هستن. علاوه بر این کاربرد عمده و بسیار مهم ترکیبات هتروسیکل در شیمی دارویی و صنعت دارو هست. سه نمونه از این ساختارهای دارویی رو در اینجا آوردم. یک نمونه مثلا میتونه ترکیب کینولون به عنوان یک ضد مالاریا باشه. همچنین نوعی از آنتی بیوتیک از گروه نیتروایمیدازول، مترونیدازول و داروی ناماشنایی که ساختار ایمیدازولی داره. همچنین پنیسیلین به عنوان مشهورترین آنتی بیوتیک ساختار لاکتام داره و در داخلش حلقه‌های هتروسیکلی ملاحظه میشه. عمومی ترین حلقه های هتروسیکل، حلقه های هتروسیکل محتوی نیتروژن هستند که میتونن 5 عضوی یا 6 عضوی باشن. از هتروسیکل های محتوی نیتروژن 5 عضوی که آروماتیک هستند، مشهورترینش پیروله و بعد پیرازول رو ما داریم. همچنین ایمیدازول و سایر مشتق های آزولی رو در اینجا با ساختارشون میتونیم ببینیم. از نوع هتروسیکل های اشباع 5 عضوی محتوی نیتروژن پیرولیدین، پیرازولیدین و لاکتام رو داریم. همچنین هتروسیکل های 6 عضوی محتوی نیتروژن شامل ترکیبات آروماتیکی میشن که مشهورترینشون پرینین، پریمیدین و پیریدازینه. از دسته هتروسیکل های 6 عضوی اشباع میتونیم به پیپیریدین و پیپیرازین که نمونه های مشهورتری هستن اشاره بکنیم. بازهای دی ان آ همچون یوراسیل، تیمیدین و سیتوزین از مجموعه این هتروسیکل های 6 عضوی محتوی نیتروژن هستند. آخرین گروه ترکیبات هتروسیکل محتوی نیتروژن حلقه های جوش خورده هستند که پر اهمیت ترین اونها حلقه های جوش خورده پریمیدین با ایمیدازول. اینجا شما یک پریمیدین میبینین که به یک ایمیدازول جوش خورده. حالا وقتی استخلافی میشه آدنین و گوانین رو تشکیل میده. در حالت بدون استخلافش پورین هست. نمونه های مشهور دیگه شامل ایندول، کینولین و ایزوکینولینه که تو مورد اول از اتصال یک پیرول با حلقه بنزن و تو 2 مورد بعدی از اتصال یک پریدین با حلقه بنزن به وجود اومده. در این بخش هتروسیکل های محتوی اکسیژن رو مورد بررسی قرار میدیم که مشهورترین اونها فورانه. در حالت هتروسیکل های 6 عضوی محتوی اکسیژن 2 پیرون، 4 پیرون و 1-4-دایوکسان. همچنین نمک های پایرولیوم که باردار هستن و کاتیون اونا رو به وجود میارن رو داریم به عنوان نمونه های متداول. از مشتقات فیوز شده یا در اتصال قرار گرفته با حلقه بنزن کرومون، کومارین و بنزوفوران مشهورترین سری این ترکیبات هستند.
آخرین بخش معرفی هتروسیکل ها هتروسیکل های محتوی گوگرد هست که تیوفن و بنزوتیوفن مشهورترین سری این رده هستند. حالت بعدی میریم سراغ هتروسیکل هایی که دوتا هتروآتوم در داخلشون هست و این دوتا هتروآتوم با همدیگه متفاوته که اگر اون دوتا هتروآتوم نیتروژن و اکسیژن باشن میترین ساختارهای موجود شامل اکسازول، ایزوکسازول و سایر ساختارهای مرتبطه. اگر نیتروژن رو گوگرد باشه مشهورترینش تیازول و ایزاتیازول و سایر ساختارهای مرتبط با این ساختار هاست که اسمشون و ساختارشون دید. نامگذاری ترکیبات هتروسیکل در دو دسته نامگذاری ترکیبات غیر آروماتیک و ترکیبات آروماتیک بررسی میشه. اول شامل نامگذاری هتروسیکل های غیر آروماتیک و سه عضوی و چهار عضوی با یک هتروآتومه که نمونه های از هتروسیکل های سه عضوی به نام های اتیلن اکسید یا اکسیران، اتیلن ایمین یا آزریدین و اتیلن سولفید یا تایران رو دارین در اینجا میبینید. هتروسیکل های چهار عضوی هم شامل اکستان، آزتیدین و تیتان در اینجا با ساختار ملاحظه میکنید. در مورد نامگذاری این ساختارها میخوایم توی این اسلاید صحبت بکنیم. برای تک حلقه های اشباع سه عضوی یه پسوندی ما به عنوان پسوند ایران به انتهای نامشون میایم اضافه میکنیم. ابتدای نامشون شامل آوردن نام اون هتروآتومی میشه که در داخل ساختار هست. اگر که او باشه اوکس، اس باشه تی و ان باشه آز نامیده میشه. و هر کدوم این پسوندها وابسته به اینکه سه عضوی باشه چهار یا پنج به انتهای نام اولیه اونها اضافه میشه. به طور مثال اینجا برای این ساختار به علت اینکه اکسیژن داخل حلقه داریم اول از پیشوند اوکس استفاده میکنیم. پسوندی که بهش اضافه میشه ایران هست به دلیل اینکه ساختار سه عضویه. برای این یکی چون گوگرد رو داریم تای ابتدای نام و پسوندش ایران. برای وقتی نیتروژن داریم از نام متداول استفاده میکنیم، یعنی از این قانون پیروی نمیکنه. برای حلقه های چهار عضوی باز میبینیم اینجا او داریم، پس اوکس میشه پیشوند. برای پسوند اتان استفاده میشه، اس داریم اینجا تای استفاده میشه به عنوان پیشوند، پسوندش اتان. برای حلقه های محتوی نیتروژن گفتیم نام متداول. برای حلقه پنج عضوی در هر سه مورد میبینین همین قانون رعایت شده، پسوند اولان رو داریم در این دو حالت و اسمشون که اوکس اینجا و اینجا تیه. منتها نام‌های متداول این دو ترکیب اوکسولان و تایولان هم دارین می‌بینین که تتراهیدروفوران هست و تتراهیدروتایوفن و پیرولیدین که از این قواعد پیروی نمی‌کنه و اسم خودشو داره. برای ساختارهای 6 عضوی تنها نام‌های تتراهید پیران و تتراهید تایوفن رو می‌بینین. حالا سوای اینکه برای حلقه 6 عضوی محتوی نیتروژن نام متداول از قبل هست که به همون نام صدا زده میشه، منتها برای این دو ساختار دلیل نام این تتراهیدرو این هستش که در واقع خود پیران دو تا پیوند دوگانه داره. وقتی اون پیوند دوگانه اشباع بشه میشه تتراهیدرو، یا تایو پیران باز دو تا پیوند دوگانه در ساختارش داره، وقتی که اونا اشباع باشه تتراهیدرو میشه ساختار. این مارک شدن قرمز رنگ ترکیبات محتوی نیتروژن برای اینه که اینا نامای متداول خودشون رو دارن و شامل این قوانین نمیشه. نامگذاری ترکیبات هتروسیکل آروماتیک. ترکیبات تک حلقه هتروسیکل با بیش از یک هتروآتوم به این شکل نامگذاری میشن که اول یه پیشوند میاد، بعد یه پسوند و سایز حلقه و درجه اشباعیت باعث میشه که اون پسوند رو ما بدونیم چیه. پیشوند با توجه به اینکه هتروآتوم ما اکسیژن باشه، گوگرد یا نیتروژن، ممکنه اکسات یا آزا باشه. از اونجایی که گفتیم بیش از یک هتروآتوم ما در ساختارمون داریم، هتروآتوم دوم اگر او باشه اکس، اس باشه تی و ان باشه آز نامیده میشه. سایز حلقه و درجه اشباعیت تعیین میکنه که اون پسوند چی باشه، که با توجه به اینکه سایزش 5 باشه یا 6، غیر اشباع باشه یا اشباع باشه اون پسوندها فرق میکنه. برای نمونه ما اینجا چند مثال رو داریم که با توجه به ترتیب ارجحیت اتم ها اینا رو میایم شماره گذاری میکنیم و نامشون رو عنوان میکنیم. درجه ارجحیت گفتیم اول اوه، بعد اسه، بعد انه. بنابراین اول او اینجا یک شماره گذاری میشه، بعد این میشه دو، میشه سه.
پس یک میشه اوکسا، این میشه آز، و به خاطر اینکه حلقه پنج عضوی غیر اشباع داریم پسوند اول بهش اضافه میشه. شماره هاش هم میشه 1 و 3 اوکسازو. برای وقتی این فاصله کربنی میان این اکسیژن و نیتروژن نباشه، یعنی بشه 1-2 اوکسازول، نام متداولش هست ایزو اوکسازول. همینطور که اینو میگن اوکسازول، اینو میگن ایزو اوکسازول. برای وقتی حلقه پنج عضوی اشباع داریم که هتروتوم هاش اکسیژن و گوگرده، میگیم 1-2 اوکسا، چون اولی اوکساه بعد تیه، بعد به خاطر اینکه حلقه پنج عضوی اشباع هست پسوند اولان رو بهش اضافه میکنیم. حالا وقتی که سیستم جوری باشه که قسمتی از حلقه اشباع باشه و هیدروژن داشته باشه، چه اینجا چه هر جای دیگه، باید شماره این هیدروژن رو عنوان کنیم در ابتدای نام بیاریم. یعنی اول کل سیستم رو باید نامگذاری کنیم، بعد شماره این هیدروژن رو به علاوه خود هیدروژن بنویسیم ابتدای نام. الان شماره گذاری بخوایم بکنیم، درجهیت اول به S بعد N دیگه، پس این میشه 1، از این ور نمیام چون این میشه 3، بعد این بشه 3 4 5 6، میشه 1 3 6. این ارجحیت نداره. اگر از این ور شروع کنیم این میشه 1 2، اینجا 3 4 5، 1 2 5 الان ارجحیت. از این ور شروع میکنیم به شماره گذاری کردن، میشه 1 2 5، این که اولین هتروتوم بود تیا، برای این بعدی یا آز به دلیل اینکه دو تا هست دای آز، و این به عنوان پسوند حلقه شیش عضوی غیر اشباع در انتهای نام به کار میره. میمونه فقط شماره اتم هیدروژن که باید ذکر بشه. گفتیم شماره گذاری اگر بر اساس ارجحیت اتم ها باشه، اس میشه 1، ان میشه 2، اینجا 3 4 5، اینجا میشه 6. پس شماره اتمی که هیدروژن اونجا متصله باید عنوان بشه، میشه 6H 1-2-5 تیا دای آزین. نامگذاری سیستم های جوش برده با بنزن به این شکله که ابتدا ما از پیشوند کلمه بنزو استفاده میکنیم، بعد یه براکت میذاریم، موقعیت اتصال رو با حروف الفبای لاتین مشخص میکنیم، و در انتها نام حلقه هتروسیکل که نام متداول یا آیوپاکش باشه میاریم. پس اول نام بنزو، بعد تو براکت حروف، بعد نام حلقه هتروسیکل که حالا یا نام متداولشه یا نام آیوپاکشه. به منظور تعیین موقعیت جوش بردگی حلقه استخلافی به حلقه، از قوانین زیر تبعیت میکنیم. اول شماره گذاری. وقتی میخوایم شماره گذاری کنیم در حلقه، هترو اتم شماره 1 رو میگیره و در ادامه در جهت نزدیکتر به محل اتصال دو حلقه پیش میریم. به اینکه وقتی بیش از یک هترو اتم در حلقه داریم، بالاترین ارجحیت اتم هتروسیکل شماره 1 و در ادامه در جهتی هست که اتم ارجح بعدی کمترین شماره رو به خودش اختصاص بده. و دوم اینکه پیوند حلقه هتروسیکل با حروف الفبای لاتین که بر مبنای پیوندهای 1 و 2 شکل میگیره نامگذاری میشه، یعنی پیوند 1 و 2 میشه A، 2 و 3 میشه B و به همین شکل. حالا مثالی از حلقه های جوش برده با بنزن. گفتیم در ابتدا نام بنزو رو میاریم، بعد یه براکت میذاریم، توش یه حرف لاتینی رو میذاریم که محل اتصال حلقه هتروسیکل با بنزن رو نشون میده، و در انتها نام حلقه هتروسیکل. اینجا نام حلقه هتروسیکل ما فورانه، بنزو هم که اولش آوردیم، فقط میمونه تو براکت اون محل اتصال رو عنوان کنیم. اینو چجوری عنوان میکنیم؟ میایم شماره گذاری میکنیم به ترتیبی که هترو اتم شماره 1 رو به خودش اختصاص بده، بعد در جهت نزدیکتر به حلقه اصلی پیش میریم. به این ترتیب این میشه 2، اینجا میشه 3 4 و 5. گفتیم 1 و 2 میشه A، 2 و 3 میشه B، پس از B متصل به حلقه بنزن داخل براکت مینویسیم B. بنزو براکت نام حلقه هتروسیکل تایپین. تو اینجا باید چی بنویسیم؟ شروع میکنیم پیوندا رو از جهتی که نزدیکتر هست به محل اتصال شماره گذاری میکنیم. 1 2 3 4 5، این A، این B، این C، پس میشه D. در این حالت حلقه هتروسیکل پیرول هسته، شماره گذاری رو از جهتی شروع میکنیم که نزدیک باشه به محل اتصال، 1 2 3، بنابراین این A، این میشه B. بنزو B پیرول. برای پیران هم باز میشه B. بنزو B پیریدین که بهش میگن کینولین، اینو بهش میگن ایندول، و بقیه نامگذاری ها که مشابه همینه.
نامگذاری هتروسیکل های جوش برده با هتروسیکل های دیگه شامل این میشه که دوتا نام ما باید بیاریم، یک نام استخلاف، یک نام حلقه اصلی. نام استخلاف از طریق شماره و نام حلقه اصلی از طریق حرف به این براکت مربوط میشه. منبع نام استخلاف از این جدوله. اگر مثلا استخلاف ما فوران باشه باشه میگیم فورو، ایمیدازو باشه میگیم ایمیدازو و به همین شکل. برای نامگذاری سه تا حلقه ما داریم که باید نامگذاری بشه. یکی حلقه اصلیه که بر اساس یه سری قواعدی حلقه اصلی تعیین میشه و یکی حلقه استخلافیه که وقتی یه حلقه اصلی شد اون یکی میشه حلقه استخلافی یا حلقه فرعی و یکی کل سیستم جوش خورده ای که از اول داشتیم. این سه تا رو ما باید شماره گذاری بکنیم و شماره گذاری حلقه اصلی بر اساس حروف الفبای لاتینه در جهت نزدیک به محل اتصال جوش خوردگی، حلقه استخلافی باز با شماره فقط ولی در جهت نزدیک به محل اتصال با حلقه اصلی و کل سیستم آروماتیک که ما داریم، سیستم هتروسیکل که داریم، سیستم جوش خورده، این هم باید شماره گذاری کنیم که حالا قواعد شماره گذاری این حلقه کلی رو در انتها خواهیم گفت. الان اینو شماره گذاری می‌کنم بر اساس الفبای لاتین. این میشه 1، این میشه 2، میشه 3. پس این A، این B، از B اتصال پیدا کرده. این یکی هم شماره گذاری می‌کنیم از جهت نزدیکتر به اتصالش با حلقه اصلی. میشه این جهت. پس میشه 1، 2، 3، از 2، 3 وصله. این یکی هم از B وصله. با توجه به جهتی که حلقه اصلی داره شماره های اینو ذکر می‌کنیم. جهت این اگر از A بیایم به B رو به پایینه، یعنی اول 3 دیده میشه بعد 2. پس می نویسیم بر ترتیب شماره ها میشه 3 2 و اون حروفی که مربوط به هتروسیکل اصلی هست میشه B. تایو پیرانو 3 2 B. نام هتروسیکل اصلی هم فوران هست. تایو پیرانو 3 2 B فوران. فقط میمونه اون هیدروژنی که وصله که باید با شمارش بیاریم. شماره گذاری از اکسیژن شروع میشه، اینجوری کمترین شماره ها به هترو اتم ها اختصاص داده میشه و اگر از اینجا اکسیژن فوران شروع کنیم میشه 7. پس 7 اچ رو میاریم ابتدای نام. تو این مثال باز حلقه اصلی رو اول ما باید تشخیص بدیم. قانون اولی که برای پیدا کردن حلقه اصلی داریم قانون ارجحیته که حلقه که محتوی نیتروژن باشه حلقه اصلیه. اون حلقه پیروله. حالا این حلقه که محتوی نیتروژن اصلیه ABC میایم شماره گذاریش میکنیم از اینجا به جهت پایین و بالا جهت گذاریش یکسان. از پایین اگه بیایم که به این ورم نزدیکتره میشه ABC. پس به جای حرف C میذاریم. از پایین به بالاست جهت. پس اول 2 رو میبینه بعد 3. پس میشه 2 3 C. اینم که شماره گذاریش در جهت نزدیک از پایین به بالاست. از اینجا میشه 1 2 3. پس میشه 2 3 C و نام حلقه استخلافی پیرانو بود. این یکی پیرانو شه پیرانو 2 3 C پیرول. قانون دوم اینه که جزء هتروسیکل حاوی بزرگترین حلقه ممکن حلقه اصلی رو تشکیل میده. الان پیرانو تو این ترکیب پیرانویی که داریم 6 عضویه. این ارجحیت داره به فوران که 5 عضویه. حالا شروع میکنیم. کدوم شد اصلی؟ پیران میشه اصلی. بر طبق حروف الفبای لاتین شماره گذاریش میکنیم. پیوند اول A، دوم میشه B، از B وصله. اینم که شماره گذاری کنیم در جهت نزدیک از اینجا باید بیاد 2 3 وصله، چون جهت از پایین به بالاست میشه 3 2. 3 2 B حلقه استخلافیمون فوران بود. فوران و 3 2 B پیران. فقط میمونه این هیدروژن که در اینجاست. این باید تو شماره گذاری اصلی مشخص بشه که شمارش چنده. اگر من از اینجا شروع کنم به شماره گذاری این میشه 1، این میشه 4. ولی اگر از این ور شروع کنم به شماره گذاری این میشه 1، این 1 باشه 2 3 4 5 میشه 1 5. چون 1 4 ارجحیت داره به 1 5 پس شماره گذاری از این سمت خواهد بود و این میشه 2H. قانون سوم میگه هتروسیکلی که تعداد بیشتری از هتروتوم ها از هر نوع رو داره حلقه اصلی رو تشکیل میده. یعنی الان بین این حلقه و حلقه دیگه، بین پیریدین و این حلقه که اکسازین باشه 1 2 اکسازین، این حلقه اصلیه به دلیل اینکه تعداد بیشتری از هتروتوم ها رو داره. پس اینو میام شماره گذاری میکنیم و حروف الفبای لاتین. این پیوند میشه A B C D، از D وصله، جهت از بالا به پایین.
اینم از اینجا شروع کنیم. این دو سه، اول دو رو میونه بعد سه، پس میشه پیری دو دو سه دی یک دو اکسازین. میمونه فقط چی؟ این هیدروژنه رو باید مشخص کنیم که برای شماره این هیدروژنه که باید بگیم، باید شماره گذاری کلی انجام بدیم. نامگذاری مولکول از حلقه پیریدین شروع میشه، یعنی این شماره یک خواهد داشت و در این صورت اکسیژن و نیتروژن شماره 6 و 7 رو به خودشون اختصاص میدن و کمترین شماره به هزرو اتم ها میرسه. در صورتی که اگر از این حلقه شروع بکنیم، شماره گذاری که به هزرو اتم ها میرسه 2 3 8 خواهد بود که ارجح نیست. قانون چهارم میگه هتروسیکلی که محتوی تنوع بیشتری از هترو اتم هاست حلقه اصلی رو تشکیل میده. یعنی اینجا که ما NN داریم، سایزا که یکیه، هترو اتم هم که تو هر دو دوتاست، ولی اینی که تنوع بیشتری داره، یعنی N و O داره، به نسبت اینکه N و N داره ارجحه. پس شروع میکنیم به شماره گذاری، از O شروع میکنیم که ارجحیت داره. اینجا میشه A B C D، از D وصله، از پایین به بالا میره. بنابراین اگرم اینو شماره گذاری بکنیم، از شماره یک از جهت نزدیک به حلقه، سه و چهار با این وصله، چون جهت گذاری از پایین به بالاست، اول چهار رو میبینه بعد سه، پس میشه پیرازول و چهار سه دی اکسازول. برای نشون دادن شماره هیدروژنی هم که به صورت اشباه داریم اینجا تو سیستم، باید شماره گذاری کلی انجام بدیم که اگر شماره گذاری کلی از این نیتروژن باشه، شماره های 1، 2 و اینجا 4 و 6 به هزرو اتم ها میرسه. در صورتی که اگر از این حلقه شروع بشه، یا میشه از این، میشه 1، 3، 4، 5، یا از این ورقه بیان میشه 1، 3، 5 و 6 که هر دو اینا ارجح نیستن به حالت اول. قانون 5 میگه هتروسیکلی که محتوی هترو اتم های ارجح تری هست حلقه اصلی رو تشکیل میده. درجه ارجحیت شامل اکسیژن، گوگرد و سپس نیتروژنه. یعنی الان اینجا دوتا حلقه ای داریم که سایزشون یکیه، تنوع هترو اتم هاشون هم یکیه، ولی کدوم ارجحه؟ اونی که درجه ارجحیت بالاتری داره، یعنی اونی که نیتروژن و اکسیژن رو داره به دلیل ارجحیت اکسیژن، به اونی که نیتروژن و گوگرد رو داره ارجحه. پس این میشه اصلی. شماره گذاری میکنیم از اینجا، از او که ارجحه، A B C D، جهت از بالا به پایینه. اینم بیایم شماره گذاری کنیم از گوگرد که ارجحه، از این سمت میایم که این نیتروژن هم در بر بگیره، 4 و 5 به اینجا میرسه و چون جهت از بالا به پایینه، اول 5 بعد 4، پس میشه 5 4 D داخل براکت. و نام این دوتا رو هم که باید بیاریم، نام استخلاف که این باشه 1 ستیازوله، میشه 1 ستیازولو 5 4 D، و این حلقه اصلی که 1 3 اکسازوله. قانون ششم میگه هتروسیکلی که محتوی شماره های کمتری از هترو اتم هاست حلقه اصلی رو تشکیل میده. یعنی الان ببین سایز حلقه تو این دوتا یکیه، هترو اتم ها هم که یکیه، و درجه ارجحیت هم که نمیتونه مشخص کنه. چیزی که مشخص میکنه شماره هترو اتم هاست. این 1 2ه، این 1 4ه، 1 2 ارجحیت داره. پس این حلقه که اسمش هست پریدازین میشه حلقه اصلی، و این حلقه که اسمش هست پیرازین میشه حلقه استخلافی. اینو شماره گذاری میکنیم، این A B C D میشه، چون از بالا به پایینه، اول 2 بعد 3، پس میشه پیرازین و 2 3 D پریدازین. قانون هفتم میگه اگر در موقعیت جوش خوردگی دو حلقه هترو اتمی موجود باشه مربوط به هر دوی حلقه است، و بعد اینجوری باید حساب کنیم که حلقه اصلی رو پیدا کنیم. یعنی این N که الان در محل اتصال بین دو حلقه قرار گرفته، هم مربوط به اینه و هم مربوط به اینه. یعنی ما دو تا هتروسیکل داریم، یکیش ایمیدازول یکیش تیازول. حالا با توجه به قواعد کدوم میشه اصلی؟ تیازول، چون این تنوع بیشتری از هترو اتم ها رو داره. شروع میکنیم به شماره گذاری، این میشه A، این میشه B. این یکی هم شماره گذاری کنیم از نیتروژن محل اتصال، چون شماره گذاری کمتر میشه، اتم های محل اتصال شماره کمتری رو به خودشون اختصاص میدن، از اینجا شماره گذاری میکنیم، این میشه 1 2 و 1 3، جهت از بالا به پایین، پس 2 1 میشه ایمیداز و 2 1 B تیازول. مرتبه ارجحیت در سیستم های آروماتیکی جوش خورده به این قراره که شماره گذاری کلی سیستم باید به این شکل باشه طبق این قوانین، که کمترین شماره ها به هترو اتم ها اختصاص پیدا کنه. مثلا الان این سه تا شماره گذاری رو داریم، توی این شماره گذاری
این نیتروژن میشه یک، این میشه سه، این میشه چهار. در این شماره گذاری که از این نیتروژن بیایم شماره گذاری کنیم میشه یک، سه، شیش. و در حالتی که از اکسیژن بیایم شماره گذاری رو شروع بکنیم و بیایم به سمت این حلقه، شماره گذاری میشه یک، چهار، شیش. حالت ارجح کدومه؟ یک، سه، چهار. یعنی این ارجحیت داره به دو حالت دیگه. پس در شماره گذاری کلی وقتی کمترین شماره ها به هترو اتم ها اختصاص پیدا بکنن، اون شماره گذاری ارجح. این حالت الف. در حالت بعدی وقتی ارجحیت هست که کمترین شماره هترو اتم ها با درجه ارجحیت اول اکسیژن و سپس گوگرد و نهایتا نیتروژن اختصاص پیدا بکنه، یعنی تو کل سیستم ما او داریم، اس داریم، بعد جوری شماره گذاری کنیم که شماره کمتری به او برسه و بیشتر به اس. پس شماره گذاری از این جهت خواهد بود. اسم این حلقه که از 4 5 دای هیدرو تاینو و بعد داخل براکت هم باید 2 3 بذاریم، چون اگر از اینجا شروع کنیم این 1 2 3 از اینجا وصله و جهت این هم رو به پایینه، چون این A این B، پس میشه 2 3 B. اسم این حلقه هم که فورانه. قسمت جیم میگه به اتم کربن محل جور خوردگی کمترین شماره باید اختصاص داده بشه. توی این سه تا شماره گذاری شما میبینید که این اتم جوش خورده اینجا شماره 4 ای رو داره بر طبق این شماره گذاری. وقتی از این شروع کنیم، در اینجا وقتی از این اتم شروع بکنیم یا حتی وقتی از این یکی شروع بکنیم، بیایم اینجا، شماره این اتم جوش خورده میشه 7، نزدیک این 7 A هست. بنابراین حالت اولیه ارجح. دال این هست که کمترین شماره به هیدروژن اختصاص پیدا بکنه. الان تو این شماره گذاری و این شماره گذاری اگه دقت کنیم، اینجا این هیدروژن متصل به این شماره 4 رو میگیره، اینجا شماره 6 میگیره. این ارجحه. سمت چپی ارجحه به خاطر اینکه کمترین شماره به هیدروژن اختصاص پیدا کرد. و نامگذاری کلیش میشه 4H13Dioxal و 4,5D-ایمیدازول، چون این حلقه حلقه اصلی چون نیتروژن داره. این یکی میشه فرعی، اسمش هم هست دایوکسول و 4,5D هم مربوط به محل اتصاله که اینجا از سمت A, B, C, D و چون از پایین به بالاست اینجا میشه 4,5، چون اگه از اینجا بیایم 1, 2, 3, 4, 5، این جهت هم که از پایین به بالاست پس میشه 4, 5, D. قواعد نامگذاری در این پرسش سوالات ممتد خلاصه میشه. به ترتیب باید این سوالات رو پیش روی کنین و حلقه اصلی رو پیدا کنین. اول اینکه آیا فقط یک حلقه نیتروژن داره؟ اگه جواب بله باشه همون حلقه حلقه اصلی. دوم که آیا دو حلقه هترو اتمای یکسانی دارن اما در سایز متفاوتن؟ اگر که در سایز متفاوتن اون بزرگتره میشه حلقه اصلی. آیا دو حلقه سایزشون اگه یکسانه هترو اتماش متنوع گوناگونه؟ بله، حلقه محتوی هترو اتم ها با درجه ارجحیت بالاتر به عنوان حلقه اصلی انتخاب میشه، مثل اینکه اکسیژن درجه ارجحیت بالاتر از گوگرد داره. آیا حلقه ها در سایز یکسان اما در تعداد اتم ها متفاوتن؟ اگر متفاوتن، اونی که تعداد بیشتر هترو اتم داره حلقه اصلیه. سوال پنجم اینه که آیا حلقه ها در سایز یکسانن، در تعداد هم یکسانن، اما در نوع هترو اتم ها متفاوتن؟ اگر متفاوتن، اونی که تنوع بیشتری از هترو اتم ها رو داره حلقه اصلی رو تشکیل میده. و آخرین سوال، اگر همه موارد یکسانه، یعنی دو حلقه در سایز، تعداد و تنوع یکسانن، در این صورت حلقه ای که کمترین شماره هترو اتم ها رو داره به عنوان حلقه اصلی انتخاب میشه. این خلاصه سوالاتی که اینجا پرسیده میشه، منجر به این میشه که شما حلقه اصلی رو پیدا بکنید و بتونید بر طبق قواعد هانش ویدمن سیستم هتروسیکلی رو شماره گذارید. به نام خدا. سنتز هتروسیکل های شامل دو یا چند هترو اتم عمده نیتروژن، گوگرد و اکسیژن رو در این بخش مورد بررسی قرار میدیم. فهرست این درس شامل بخش اول معرفی هتروسیکل های مورد بحثمونه. در بخش دوم استراتژی های عمومی سنتز حلقه های هتروسیکل رو مورد بررسی قرار میدیم. در بخش سوم انواع واکنش های حلقه‌زایی مورد بحث قرار میگیره. به این منظور ابتدا معرف‌های الکترون دوست و هسته دوست به همراه مثال اونها در سنتز حلقه
مورد بررسی قرار می گیرند و یک نمونه از سنتز برگشتی به عنوان مثال ذکر میشه. در ادامه سایر واکنش های حلق زایی همانند واکنش یک سه دو قطبی، واکنش های دیلزالدر بحث میشه. همچنین معرف های رادیکالی، معرف های اکسید کننده و احیا کننده در پایان این بخش معرفی خواهند شد. هتروسیکل هایی که در این درس عمدتاً مورد بررسی قرار میگیره ساختارهایی به شکل زیر دارن و شامل یک یا بیش از یک هتروآتوم در حلقه خودشون هستن. این هتروآتوم ها در این اسلاید با حروف X، Y و Z نشان داده شدن که شامل نیتروژن، اکسیژن و گوگرد هستن. به طور مثال پیرول که این حلقه هستش، اوکسازول، اوکسو، ایزو، تیازول و تیازین نمونه های از این مثال ها هستن که حالا تو این یه اتراتوم بیشتر نداریم، تو این بیش از یکی و تو این هر سه اتراتوم رو داریم. استراتژی های عمومی در سنتز حلقه های هتروسیکل چه یکی باشه و چه چند تا اتم ناجور در حلقه باشه در همه حالت ها یکیه و طبق قواعد جک بالدوین برای بسته شدن حلقه خلاصه میشه در چند حالت. به طور کلی به دو تا موضوع وابسته هستش. یکی هیبریداسیون اتمی که مورد حمله قرار میگیره. یعنی ببینید اینجا در تشکیل حلقه ما یک اتم زد داریم که میاد حمله میکنه، که اینجا حالا به صورت ایکسو حمله کرده، اینجا به صورت اندو حمله کرده. یه اتم ایکس و وای داریم که حالا با اون ایکس وای زدی که اسلاید قبل گفتیم فرق داره، هر چیزی میتونه باشه. هیبریداسیون این اتمی که مورد حمله قرار میگیره توسط زد، حالا چه اینجا که ایکسه چه اینجا که وایه، یک عامل مهم برای این نامگذاری هاست که مثلا اگر هیبریداسیون این اتم که در اینجا اسپیس هست باشه بهش میگن تت، اگر هیبریداسیونش اسپی دو باشه بهش میگن تریک، اگر هیبریداسیونش اسپی باشه بهش میگن دیک. در اینجا هم به همین شکل که اسپی بهش میگن دیک، اینجا اسپی دوه بهش میگن چی؟ تریک. یه چیز دیگه ای که باز توی نامگذاری مهمه و این پیشوندهایی که اینجا میبینین ایز و اندو بودن پیونده، این که جابجایی الکترون ها برای دور شدن از اون اتم در واکنش حلقوی شدن به سمت درون باشه یا به سمت بیرون باشه یا به سمت خارج باشه باعث میشه اسمشون اندو بشه یا اسمشون اگزو بشه. یعنی وقتی که این اتم زد میاد حمله میکنه به ایکس، وای از سیستم دور میشه، این حالت میشه حمله خارجی یا اگزو. ولی وقتی به وای حمله میکنه که هم وای و هم ایکس میان داخل حلقه، یه حمله داخلی کرده، اسمش میشه اندو. پس وابسته به اینکه اندو اگزو باشه یا هیبریداسیون چی باشه، این نامگذاری ها فرق میکنه. این حالت های مختلف رو خواهیم داشت. یک نمونه از این حالت ها گفتیم اگزوتته. یک مثال از حالت اگزوتت اینجا داریم که مثلا تو این حلقه ای که قراره 5 عضوی بشه، یه اکسیژن به عنوان نوکلوفیل به عنوان اون اتم حمله کننده داریم. این اتم ایکس وایمون، ایکس مون اینجا کربونه، وایمون اوهاشه. هیدروکسیل میاد توسط سوسیل دو و باز تبدیل میشه به یک گروه ترک کننده مناسب. در نتیجه این اکسیژن به راحتی میتونه حمله کنه به این موقعیت و اینو خارج کنه و حلقه پنجتاییم رو به وجود بیاره. از اونجایی که هیبریداسیون اسپیسه بود و از اونجایی که حمله به صورت اگزو بود و این خارج میشد، بنابراین یک نمونه از حمله های اگزوتت رو ما در اینجا داشتیم که در واقع کلن اگزوتت ها مربوط میشه به جایگزینی درون مولکولی روی یک اتم کربن اشباع که مثالی از یک فرآیند اگزوتته. واکنش های افزایش هسته دوستی و افزایش حذف ترکیبات کربنیدار فرآیند های اگزوتریک هستند، به این دلیل که این دو مورد از متداول ترین انواع حلقوی شدنن. در این مثالی که اینجا داریم، این یک مثال از اندو تریک هست که شبیه اینه به علت که هیبریداسیون اسپی دوه، ولی از نوع اندوه و چون حلقه پنجتاییه بهش میگن پنج اندو تریک، چون هر دو اتم ایکس و وای که در اینجا کربن و نیتروژن هستن داخل حلقه میمونن. پس حمله اندو تریگه. یک نمونه مثالی اینجا ازش آوردیم که به راحتی قابل انجامه و از نوع حلقوی شدن ان هیدروکسی اتیل ایمین هاست که از نوع 5
اندو تریگر. در دو اسلاید گذشته در مورد اتم زد به عنوان نوکلوفیل حمله کننده مثال های عنوان شد. برای یادآوری و توضیح بیشتر در مورد نوکلوفیل و اتمی مثل زد و نقطه مقابلش الکتروفیل ها، اینجا ما مطالبی رو عنوان میکنیم. معرف های الکتروفیل و نوکلوفیل رو میخوایم معرفی کنیم و چند تا از اونها مثال بزنیم. معرف های الکتروفیل یا هسته دوست ها، همچنین الکترون دوست ها، هر دو دسته بسیار مهم از گروه های فعال در واکنش های عالی و به ویژه حلق غذایی هستند که تعاریفی متضاد هم دارند. الکترون دوست ها یا الکتروفیل ها گروه هایی هستند که در مولکول مورد نظر ما قرار دارند و این گروه هایی هستند که چگالی کمتری از الکترون رو دارا هستند. به عبارت این گروه ها دچار فقدان الکترون یا دارای بارهای مثبت هستند و متعاقب همین ویژگی آمادگی جذب الکترون رو دارن. از هر ترکیبی تراکم الکترونی بالایی داره، ما میتونیم مثالی در این مورد داشته باشیم. الکترون دریافت میکنن اینا و مثال های از این نوع گروه ها که معرف های الکتروفیل نامیده میشن در این اسلاید میبینید. معرف های نوکلوفیل یا هسته دوست ترکیباتی هستن که دارای چگالی بالای الکترون هستن و همچنین زوج الکترون دارن. این گروه ها به دلیل غنی بودن از الکترون دارای توانایی واگذاری اون هستن به گروه های الکترون دوست. نمونه های متداول معرف های نوکلوفیل رو در اینجا میبینید که شامل هالوژن ها، نیتریل، هیدروکسیل، آب و آمین های نوع اول و دوم و سوم میشه. البته اینجا آمونیاک رو ما داریم. در اینجا مثال هایی از معرف های نوکلوفیل و الکتروفیل رو میبینین. اینا الکتروفیل ها هستن که دبل الکتروفیل هن این مثال ها و اینا دبل نوکلوفیل هن که از این مکان مثلا NH2 میتونه حمله کنه، این از مکان XH و YH که حالا X میتونه OS و NR باشه، Y هم به همین شکل. انواع اقسام دو نوکلوفیلی یا دو الکترونفیلی رو میتونن داشته باشن. بعضی مثال ها هم در این ردیف سوم میبینید که شامل هر دو مرکز الکترون دوست و هسته دوسته که این فلش رو به بالا نشان دهنده نوکلوفیل بودن، فلش رو به پایین نشان دهنده الکترون دوست بودن هست، یعنی توانایی پذیرش الکترون. در این اسلاید میبینید چگونه از الکترون دوست و هسته دوست در ارتباط با هم میتونن تشکیل حلقه بدن، مثلا واکنش متقابل دو ترکیب که هر دو مرکز نوکلوفیل و الکتروفیل رو دارن، یا زمانی که ترکیب 20 نوکلوفیله یا 20 الکتروفیله چگونه تشکیل حلقه میده مثل این حالت. یا مثال های از نوکلوفیل های تکی رو شما داریم میبینید که مثلا آمین ها، اتر ها، الکل ها، سولفید ها، کربانیون ها، مثال های از نوکلوفین ها و برای الکترون دوست ها کتون ها، آلدهیدا، اسیدا و نیتریلا، هالیدا و سایر مشتقات رو به عنوان مثال میبینید. در اینجا یک مثال از سنتز برگشتی تیازول رو بررسی میکنیم که شامل تشکیل حلقه ناشی از واکنش الکتروفیل و نوکلوفیل بوده. روش های ممکن برای تهیه یک مولکول ویژه از طریق سنتز برگشتی مورد تجزیه تحلیل قرار میگیره. یعنی در هر مرحله میای مولکول های پیشساز منطقی که حلقه میتونه از اونا تشکیل بشه رو شناسایی میکنیم. به طور مثال تیازول رو میتونیم بعد از گسست پیوند کربن و نیتروژن در این قسمت از واکنش ایمین و کربونیل به دست بیاریم. در مرحله بعدی گسست میتونه از طریق پیوند CS باشه که در اون گوگرد به عنوان یک نوکلوفیل با حمله روی آلکیل هالید بتونه این حد واسط رو تولید کنه و این برگرده تبدیل بشه به تیازول مورد نظر ما. یا مثلا این که گوگرد عنصری روی کربونیل حمله بکنه و بعد از حمله روی کربونیل این حد واسط رو تشکیل بده و این بتونه مولکول تیازول اولیه رو به وجود بیاره. یا اینکه از واکنش 1,3-دیپول تامین بشه که یک راه مطمئن در تهیه حلقه های 5 و 6 تایی هست. همچنین میتونه از واکنش کتون و گوگرد عنصری به علاوه آمونیاک در یک تک ظرف در دمای اتاق با بازدهی مناسب به این محصول برسه.
اینکه چجوری این سنتز های برگشتی رو ما میتونیم بنویسیم مواد تشکیل دهندش رو و از کدوم پیوند گسست رو انجام بدیم و جایگزین اون چی بذاریم، مبنا و پایش از کتاب سنتز وارن هست که حالا توی هتروسیکل هم خیلی کاربرد داره، ولی معمولا شکست از محل اتصال کربن با یک هتروآتوم هست و مبنای این سنتزهای برگشتی واکنش نوکلوفیل الکتروفیل هست. عالی ترین روش حل غذایی برای تهیه هتروسیکل های 4، 5 یا 6 عضوی در حلقه واکنش های 1 3 2 قطبیه. اینا 1 3 2 قطبی هن موارد A و B که اینا میتونن با پیوندهای چنگانه کربن کربن که محتوی هتروآتوم هستن تشکیل یک